میفرماید اللهم ان عفوک عن ذنبی، خدایا عفو تو از گناهان من، و صفحک و تجاوزک عن خطیئتی و صفحک عن ظلمی، و اینکه تو منو میبخشی و اینکه من رو مورد عفو خودت قرار میدی و اینکه گناهان من رو میپوشانی، آبروی من رو نمیبری، و سترک علی قبیح عملی یا عن قبیح عملی، و حلمک عن کثیر جرمی، از این همه جرائم من خدایا تو بردبارانه برخورد میکنی و میگذری. اینها موجب شده اطمعنی فی ان اسألک، موجب شده من طمع کنم در تمنا کردن از تو، چیزهایی رو از تو بخوام که مستحقش نیستم، لایقش نیستم. فی ان اسألک ما لا استوجبه منک، من مستوجب و لایق نیستم اینها رو از تو بخوام. ولی خب بالاخره خود شما خدایا من رو روم رو زیاد کردی، جسارت من رو زیاد کردی که بیام تقاضاهای بلند از تو داشته باشم. بعد این عبارت رو دارن فصرت ادعوک آمنا و اسألک مستأنسا لا خائفا ولا وجلا. حالتی در من ایجاد شده که با یک احساس امنیت، با یک احساس انسی دارم با تو مناجات میکنم. انگار نه انگار کلی گناه انجام دادم، انگار نه انگار فرد ناشایستی هستم، انگار نه انگار تو در اوج پاکی و من در اوج نابودی هستم. خدایا برخورد مهربانانه تو با من موجب شده من جرأت پیدا کنم با تو راحت حرف بزنم. چقدر قشنگ انسان رو به خودش نشون میده، موقعیتی که ما داریم رو به ما نشون میده. ذکر این موقعیت خیلی زیباست در بارگاه پروردگار عالم. اگر نگیم گویی غیر مؤدبانه با خدا سخن گفتیم. بعد فراز بعدی حال دیگر انسان رو بیان میکنه که خدایا انقدر من روم زیاد شده و راحت شدم پیش شما که اگر یه درخواستی رو مطرح کنم شما دیر به من جواب بدی، من عتاب میکنم، انگار دعوا دارم، انگار طلبکار هستم. در حالی که لعل الذی ابطأ عنی هو خیر لی لعلمک بعاقبة الامور، اون چیزی که من از تو میخوام تأخیر میاندازی حتما برای من بهتره. شما خدایا آگاهی به عاقبت امور، ولی انقدر با من مهربان برخورد کردی من جسورانه با تو سخن میگم. و بعد اینجا چقدر زیبا، فلم ار مولا کریما اصبر علی عبد لئیم منک علی یا رب، من هیچ مولایی مهربانتر از تو ندیدم و صبورتر از تو ندیدم اینقدر مهربانانه برخورد بکنه با عبدی لئیم مثل من. انک تدعونی فاولی عنک، تو من رو صدا میزنی من پشت میکنم به تو. و تتحبب الی فاتبغض الیک، تو به من محبت میکنی، به من مهر میورزی و من نسبت به تو با بغض رفتار میکنم، با بیمهری برخورد میکنم. و فراز بالاتر تتودد الی فلا اقبل منک، تو به من محبت میکنی، محبت تو نشون میدی، من قبول نمیکنم. دیدید بعضی وقتا در کودکان این رفتارها دیده میشه، مادر بهش محبت داره میکنه قبول نمیکنه، رفته تو عالم عصبانیت و ناراحتی خودش. کأن الید تطول علیک، انگار من طلبکارم از تو خدای من.